درود و مهر به همه شما عزیزان و همراهان. امید که این لحظه که این پیام به تو رسیده یک مکث کوتاه باشه وسط تمام شلوغی هایی که بی صدا روی شونت نشسته. امید که چیزی درونت حتی اگه کوچیک هنوز به دیدن دوباره دنیا امیدوار باشه، نه از سر خوشبینی، از سر زنده بودن. اگه بفهمی تمام عمرت یک نفر رو اشتباه نگاه کردی، هنوز هم میتونی درست ببینیش. یک لحظه رو تصور کن، نه گذشته مهمه نه آینده، فقط یک صحنه است که مدام خودش رو تکرار میکنه. تو به چیزی نگاه میکنی که همون لحظه احساس میکنی درونت داره عقب نشینی میکنه، نه ترس نه غمه، یه جور جاموندنیه که اسم نداره. سوال اینجاست که چرا بعضی چیزها وقتی زیبا هستن ما اونا رو از خودمون دور میبینیم و بدتر این که چرا هر بار که فکر میکنیم فهمیدیم دوباره همون حس برمیگرده. یک چرخه بی صدا، دیدن، مکس، گم شدن و دوباره دیدن. انگار چیزی در خود نگاه کردن مشکل داره، نه در چیزی که دیده میشه. انگار طرز فکر ما ایراد داره، انگار نوع نگرش ما ایراد داره. و درست وقتی که فکر میکنه این فقط یک احساس گذراست، یک تصویر قدیمی آروم از لابلای ذهن بالا میاد، تصویری که هیچ وقت کامل نمیشه ولی حس میشه. با چنین مقدمه‌ای خواستم ذهنت آماده کنم برای پیام امروز. من سکوت میکنم تا تو بتونی نیت کنی، بتونی تصور کنی، تجسم کنی، تخیل کنی برای اون چه که در تمنای به دست آوردنش هستی. خب اگر آماده ای بریم سراغ غزل 238 لسان و غیب حافظ شیرازی که میگه: جهان بر ابروی عید از هلال وسمه کشید، هلال عید در ابروی یار باید دید. شکسته گشت چو پشت هلال قامت من، کمان ابروی یارم چو وسمه باز کشید. مگر نسیم خطت صبح در چمن بگذشت، که گل به بوی تو بر تن چو صبح جامه درید. نبود چنگ و رباب و نبید و عود که بود، گل وجود من آغشته گلاب و نبید. بیا که با تو بگویم غم ملالت دل، چرا که بی تو ندارم مجال گفت و شنید. بهای وصل تو گر جان بود خریدارم، که جنس خوب مبصر به هر چه دید خرید. چون ماه روی تو در شام زلف می دیدم، شبم به روی تو روشن چو روز می گردید. به لب رسید مرا جان و بر نیامد کام، به سر رسید امید و طلب به سر نرسید. ز شوق روی تو حافظ نوشت حرفی چند، بخوان ز نظمش و در گوش کن چو مروارید. بریم سراغ تعبیر و تفسیر و فال این 9 بیتی. تو بیت اوله که میگه جهان بر ابروی عید از هلال وسمه کشید، هلال عید در ابروی یار باید دید. میگه جهان به مناسبت عید هلال ماه رو مثل سرمه ابرو تزیین کرده، اما در واقع هلال واقعی رو باید در ابروی معشوق دید. حافظ میگه زیبایی طبیعت و حتی مناسبت‌های بزرگ مثل عید در برابر زیبایی معشوق کمرنگه. همه جلوه‌های جهان انعکاسی از زیبایی یاره. شکسته گشت چو پشت هلال قامت من، کمان ابروی یارم چو وسمه باز کشید. میگه قامت خمیده من مثل هلال شکسته، اما
ابروی کمونی یار دوباره به زیبایی آرایش شد و کامله. حالا یعنی چی؟ یعنی عاشق در اثر درد و عشق خمیده و شکسته شده، اما معشوق همچنان کامل و زیبا و بی‌نقص. تضاد عاشق فرسوده و معشوق بی‌نقص رو نشون میده. مگر نسیم خطت صبح در چمن بگذشت، که گل به بوی تو بر تن چو صبح جامه درید. انگار نسیم صبح از کنار موهای معشوق گذشته، چون گلها از شدت بوی تو لباس خودشون رو شکافتن و شکوفا شدن. حضور معشوق اونقدر لطیف و اثرگذاره که طبیعت رو به وجد میاره. همه چیز از اون زندگی و تراوت میگیره. نبود چنگ و رباب و نبید و عود، که بود گل وجود من آغشته گلاب و نبید. میگه نه موسیقی و شراب و عود در کار بود، اما وجود من از شادی عشق مثل گل با گلاب و شراب آغشته شده بود. یعنی چی؟ یعنی حافظ میگه لذت واقعی عشق حتی بدون ابزارهای شادی بیرونی مثل همون موسیقی و شراب در درون انسان شکل میگیره. بیا که با تو بگویم غم ملالت دل، چرا که بی تو ندارم مجال گفت و شنید. بیا تا درد دل خودم رو برای تو بگم، چون بدون تو فرصت و توان حرف زدن و شنیدن ندارم. عاشق فقط در حضور معشوق میتونه احساسش رو بیان کنه و موقعی که اون نیست در خاموشی و انزوا فرو میره. بهای وصل تو گر جان بود خریدارم، که جنس خوب مبصر به هر چه دید خرید. اگر قیمت رسیدن به تو جون من باشه اونو میخرم، چون آدم آگاه هر چیز ارزشمند رو به بهای مناسب میخره. عشق در اوج خودش ارزش جون رو در برابر وصال معشوق کم میبینه. چون ماه روی تو در شام زلف میدیدم، شبم به روی تو روشن چو روز میگردید. وقتی چهره ماهگونه تو رو توی شب میدیدم، وقتی اون موهاتو نگاه میکردم، شب من مثل روز روشن میشد. معشوق توان تبدیل تاریکی به روشنایی رو داره. عشق تاریکی درون عاشق رو از بین میبره. به لب رسید مرا جان و بر نیامد کام، به سر رسید امید و طلب به سر نرسید. جونم به لبم رسید ولی به خواستم نرسیدم. امیدم تمام شد و آرزوم برآورده نشده. و اینجا اوج ناامیدی عاشق. عشق به مرحله فرسودگی و بی‌پاسخی رسیده. ز شوق روی تو حافظ نوشت حرفی چند، بخوان ز نظمش و در گوش کن چو مروارید. حافظ از شوق دیدار تو چند بیت نوشت، اون رو بخون و مثل مروارید توی گوش جانت نگه دار. شعر خودش تبدیل به هدیه معنوی میشه. کلام شاعر ارزش گوهر پیدا میکنه. پیام کلی این غزل توی عمق خودشه. ستایشی از عشق مطلق و فراگیره. عشقی که در اون زیبایی معشوق نه تنها بر دل عاشق بلکه بر تمام جهان سایه انداخته. حافظ توی این نگاه معشوق رو چنان والا مقام و روشن میبینه که حتی پدیده های مثل عید، مثل هلال ماه و شکوفایی طبیعت رو تنها بازتابی از زیبایی اون میدونه. جهان بدون حضور معشوق براش معنای کاملی نداره و همه چیز در نسبت با اون تعریف میشه. اگه بخوایم یکم عمیق‌تر نگاه کنیم، غزل تصویر روشنی از حال عاشق رو داره ارائه میده. عاشقی که در اثر شدت عشق خمیده، فرسوده و ناتوان شده. در برابر این ضعف انسانی معشوق همچنان کامل و با شکوه و دست نیافتنیه. این تضاد بین ضعف عاشق و کمال معشوق یکی از محورهای اصلی پیامه.
حافظ نشون میده که عشق واقعی حتی بدون ابزارهای بیرونی هم مثل اون شراب و اون محفل یا جمع میتونه شادی و زنده نگه داره. عشق حالتی درونی و جوهریه که وجود انسان رو از درون دگرگون میکنه. عاشق حتی توی تنهایی هم میتونه به وجد و تراوت برسه، اگرچه این حال همواره پایدار نیست. غزل به نوعی درد و دل و نیاز عمیق به ارتباط رو داره بیان میکنه. حافظ بدون حضور معشوق توان گفتگو و آرامش و بیان احساسات رو از دست میده. این نشون میده که عشق نه فقط یک احساس بلکه یک نیاز وجودیه که نبودن اون خلایی عمیق و در روح انسان ایجاد میکنه و در نهایت غزل با وجود همه شکوه و رنج به ارزش والای عشق اشاره میکنه. عشقی که حتی اگر دست نیافتنی باشه همچنان ارزشمند و انتخاب شدنیه. حافظ در مجموع عشق رو تجربه‌ای میدونه که هم روشنایی میاره و هم درد و در هر دو حالت انسان رو به حقیقتی عمیق‌تر از زندگی روزمره میرسونه. اگر نیتی داشتی که برای شنیدن فالش اینجا هستی، باید بگم که نخستین نشونه ورود یا حضور یک احساس بسیار قوی در زندگی عاطفی توه. این اولین نشونشه. این احساسی که داری سطحی نیست، یک نوع دلبستگی عمیقه که ذهن و قلب تو همزمان درگیر کرده. تو این شرایطی کسی فرد مقابل در نگاه تو جایگاهی بسیار بزرگتر از حد معمول پیدا کرده و شاید خودت هم یکم متعجبی. توی ادامهش توی این رابطه و احساس نوعی عدم تعادل وجود داره. یک طرف بیشتر در حال احساس کردنه و یک طرف دیگر انگار داری فداکاری میکنی، انگار داری چیزی رو و احساسی رو انتظار میکشی و شاید همین موضوع باعث خستگی روحی یا سردرگمی شده. با این حال نشونه ها کاملا منفی نیستن. غزل میگه این عشق، این هدف، این نیت، این شخص اگرچه سخت و گاهی دردناکه اما واقعی و تأثیرگذاره. چنین تجربه معمولا برای رشد درونیه، قراره به یک آگاهی عاطفی و شناخت بهتر خودت برسی. چیزی که خیلی مهمه، توی مسیر آینده امکان روشن‌تر شدن وضعیت وجود داره، اما این روشن شدن وابسته به گفتگوه، وابسته به شفافیت و کنار گذاشتن اون خیال پردازی هاست. اگر واقعیت رابطه دیده بشه، مسیر میتونه به سمت ثبات یا تصمیم مهمی حرکت کنه. در نهایت فعال این غزل میگه عشق تو در یک نقطه مهم قرار داره، یا باید به سطحی عمیق‌تر و واقعی‌تر برسه یا از حالت انتظار و خیال خارج بشه. این یک دوره تعیین کننده است که میتونه مسیر احساسی آیندت رو شکل بده، چه در جهت وصال و چه در جهت رهایی آگاهانه. و این بود پیام امروز. مرسی که تا اینجا با من همراه بودی. من به صد خواهش و منت ز خدا خواستم که در این ساعت خیر مرغ آمین به سراغت آید و دعایی که تو بر لب داری به اجابت ببرد. پوینده باشی و پایدار.